آجیل خام یا بوداده کدوم سالم تره؟ آجیل میان وعده کامل و بسیار سالمه که میتونید وقتی در حال حرکتید اونو میل کنید. آجیل ها حاوی چربی های سالم، فیبر و پروتئین هستند و منبعی بسیار عالی از مواد مغذی مهم و آنتی اکسیدان ها هستند. مطالعات نشان داده است که مصرف مغزها و آجیل ها سبب کاهش کلسترول، فشار خون و قند خون میگردد. اما بسیاری از مردم بین استفاده از آجیل خام یا بوداده و اینکه کدام سالم تر است مانده اند. ما در این ویدیو به این بحث میپردازیم. پس تا انتها با من بمانید. درود به همراهان خوبم. چرا آجیل را بو میدهند؟ آجیل را برای بهتر شدن طعم، عطر و تردی بافت آن بو میدهند. تفت دادن با استفاده از حرارت خشک باعث بو دادن یک نواخت آجیل از همه جهات می شود. بیشتر مغزها بدون پوست بو داده می شوند، به جز پسته که با پوست تفت داده می شود. گاهی اوقات از روش برشته کردن و تفت دادن برای جدا کردن پوست از مغزها استفاده می شود. بو دادن به دو روش کلی انجام می گردد. روش بو دادن خشک که بدون استفاده از روغن انجام می گردد و روش بو دادن با استفاده از روغن که در هر دو از اجاق، فر یا مشابه اونها استفاده می شود. علاوه بر این دو روش از مایکروفر هم استفاده می شود. به هر حال شما خودتون هم می توانید آجیلتان را بو دهید. هر دو آجیل بوداده و خام دارای مواد مغذی یکسانی هستند. بو دادن آجیل ها رنگ مغزها و دانه ها را تغییر داده و آنها را ترد می کند و رطوبتشان را کاهش می دهد. 28 گرم بادام بوداده دارای 167 کالری و 15 گرم چربی است، در حالی که همین مقدار بادام خام دارای 161 کالری و 14 گرم چربی است. پس اگرچه آجیل بوداده در هر گرم دارای اندک چربی و کالری بیشتر است، اما این تفاوت بسیار اندک است و می توان گفت آجیل خام و بوداده دارای مقادیر مشابه چربی، کربوهیدرات و پروتئین می باشند و دلیلش هم اینه که آجیل بوداده مقداری از رطوبت خودش رو از دست میده. برخی مطالعات نشون داده که بو دادن تغییری در کلیت مقدار چربی آجیل ها ایجاد نمیکنه. با این حال چربی های غیر اشباع در مغزهای بوداده شده بیشتر به اکسیده شدن حساس می شوند. کلاً میزان پروتئین و کربوهیدرات آجیل خام و بوداده بسیار شبیه هم هستند. با این حال آجیل بوداده بسته به نوع آن ممکن است حاوی کمی بیشتر یا کمتر از این مواد مغذی باشد. برخلاف انتظارتان، مغزهای بوداده شده با روغن فقط میزان کمی چربی و کالری بیشتر نسبت به مغزهای بوداده خشک دارند. این به این دلیله که مغزها طبیعتاً چربی بالایی دارند و قادر به جذب چربی بیشتر نیستند. بو دادن ممکنه به چربی‌های سالم آجیل آسیب برسونه. آجیل ها سرشار از چربی غیر اشباع چنگانه و چربی تک غیر اشباع می باشن که میتونن کلسترول خون رو پایین بیارن و از شما در برابر بیماری های قلبی محافظت کنن. کلاً حرارت بالا و زمان پخت طولانی بیشترین تاثیر رو بر آجیل ها دارن. چربی هایی که میخورید به دو دسته چربی های اشباع شده و چربی های اشباع نشده تقسیم میشن. چربی های اشباع نشده هم به دو دسته چربی غیر اشباع چنگانه و چربی تک غیر اشباع تقسیم میشن. چربی های غیر اشباع به دلیل اثرات مثبتی که دارند به عنوان چربی خوب شناخته میشوند، در حالی که چربی های اشباع گاهی به عنوان چربی های بد شناخته میشوند. در رژیم غذایی شما مقداری چربی مورد نیاز است، هرچند معمولا توصیه می شود که چربی ها نباید بیش از اندازه مصرف شوند. ترجیح بیشتر استفاده از چربی های غیر اشباع و همچنین حذف یا محدود نمودن چربی های اشباع شده است. چربی های اشباع تمایل دارند در دمای اتاق جامد بمونند و می توانند باعث رسوب چربی در رگ‌های خونی شوند که منجر به تصلب شرايين یا سخت شدن شریان ها می شود. در مقابل چربی های غیر اشباع در دمای اتاق مایع میمونند و احتمال انسداد عروق شما با استفاده از این چربی ها کمتر است. علاوه بر این بیشتر چربی های اشباع نشده از منابع گیاهی مانند زیتون، آووکادو و آجیل به دست می آیند، در حالی که بیشتر چربی اشباع شده از منابع حیوانی مانند گوشت قرمز، مرغ و لبنیات به دست می آیند. چربی های ترانس چربی های اشباع نشده ای هستند که در بدن مانند چربی های اشباع شده رفتار می کنند و میزان LDL خون رو افزایش می دهند.
اونا به دو دسته طبیعی و مصنوعی تقسیم میشن. چربی‌های ترانس طبیعی در گوشت و لبنیات نشخوار کنندگان وجود دارند. با این حال مصرف کنندگان لبنیات و گوشت نیازی به نگرانی ندارند، چون بررسی‌های متعدد نشون داده که مصرف متوسط این چربی‌ها مضر به نظر نمی‌رسد. چربی‌های ترانس مصنوعی یا چربی‌های هیدروژنه برای سلامتی شما خطرناکند. این چربی‌ها زمانی تشکیل می‌شوند که روغن‌های گیاهی رو از نظر شیمیایی تغییر می‌دهند تا در دمای اتاق جامد بمانند و به آن هیدروژن اضافه می کنند، فرایندی که هیدروژنیزه شدن نامیده می شود و به آنها ماندگاری بسیار طولانی تری می دهد. روغن‌های نیمه هیدروژنه توسط تولید کنندگان مواد غذایی برای بهبود بافت، عمر محصول و ثبات طعمی مواد غذایی استفاده می شوند. یعنی تمام محصولات کیک و شیرینی و هر محصولی که در آن روغن به کار رفته است، کارخانه‌ای و غیر کارخانه‌ای، روغن‌های هیدروژنه یا نیمه هیدروژنه در آنها به کار رفته است. حرارت دادن بیش از حد روغن‌ها و استفاده از یک روغن به دفعات مکرر که معمولاً در غذاهای موجود در بازار مشاهده می شود، باعث بدبو شدن روغن و افزایش میزان چربی ترانس آن می شود. غذاهایی مثل پیتزا، همبرگر، سیب زمینی سرخ شده، سمبوسه، غذاهای فرآوری شده و غیره نیز منابع متداول چربی‌های ترانس هستند. هنگام بو دادن آجیل‌ها چربی‌های غیر اشباع چنگانه در معرض حرارت قرار می‌گیرند و می‌توانند آسیب ببینند و اکسیده شوند و رادیکال‌های آزاد تشکیل شود که سبب آسیب به سلول‌های بدن و پیری سلول‌ها و سرطانی شدن آنها می‌شوند و چربی اکسید شده یا چربی فاسد مسئول بوی بد و مزه عود کرده در آجیل هاست. خوشبختانه می توانید با کنترل فرایند بو دادن، یعنی تنظیم دما و زمان، تشکیل این رادیکال های آزاد را کاهش دهید. مطالعات نشان دادند که وقتی مغزها با دمای پایین تا متوسط بو داده شوند، چربی های آنها کمتر احتمال دارد که بد شوند. در مطالعه‌ای که انجام شد، مشخص گردید درجه حرارت بالا و زمان طولانی بو دادن آجیل ها منجر به اکسیده شدن چربی آنها می شود و این به نوع آجیل و مغز بو داده شده نیز بستگی دارد. به عنوان مثال، هنگامی که گردو در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه بو داده شود، در مقایسه با گردوی خام 17 بار بیشتر دارای مواد اکسید شده بود. در مقایسه دیگری با همین درجه حرارت و زمان، مواد اکسید شده در فندق 1.8 برابر و در پسته 2.5 برابر بیشتر از نوع خام بود و علت این بود که 72% از کل چربی گردو از نوع چربی‌های غیر اشباع چنگانه می باشد. در همین مطالعه وقتی گردو با درجه حرارت متوسط یعنی 120 تا 160 درجه سانتیگراد بو داده شد، اکسید شدن چربی گردو بسیار کمتر شد. اکسید شدن آجیل با انبار کردن می تواند رخ دهد. چربی های غیر اشباع چنگانه در آجیل ها موقع انبار کردن و ذخیره سازی در برابر اکسیداسیون آسیب پذیرند. این به این دلیله که هنگام بو دادن ساختار مغزها تغییر میکنه و اجازه میدهد چربی با اکسیژن بیشتر و راحت‌تر در تماس باشد و از این رو اکسید شود. این باعث کاهش ماندگاری آجیل می شود. بنابراین آجیل بوداده نسبت به خام باید زمان کوتاه‌تری در انبار نگهداری شود. برخی مطالعات نشان داده است که بعد از بودادن چربی‌های ترانس در آجیل‌ها تشکیل می‌شود، اما مقدار آن ناچیز است. در کل بودادن می‌تواند به چربی‌های غیر اشباع چنگانه آجیل‌ها آسیب بزند، اما شما با استفاده از حرارت کم موقع بودادن می‌تونید این آسیب رو به حداقل برسونید و اینکه بودادن آجیل ماندگاری آن را کوتاه می کند. مقداری از مواد مغذی آجیل طی بو دادن از بین می رود. آجیل ها سرشار از مواد مغذی، ویتامین ای، منیزیم، فسفر و آنتی اکسیدان ها هستند و بعضی از این مواد مغذی به حرارت حساسند و طی فرایند بو دادن از بین می روند. به عنوان مثال، بعضی از آنتی اکسیدان ها در حین بو دادن از بین می روند. آنتی اکسیدان ها برای سلامتی شما مهم هستند، چرا که به حفاظت از سلول های شما در برابر آسیب رادیکال های آزاد کمک می کنند. با این حال ثابت شده است که افزایش دما و زمان بو دادن فعالیت آنتی اکسیدانی را کاهش می دهد.
در مطالعه مشخص گردید سطوح آنتی اکسیدان ها در انواع مختلف مغزها از زمان شروع بو دادن در دمای 150 درجه سانتیگراد تا 30 دقیقه بعد به طور مداوم کاهش یافت. جالبه بدونید فعالیت آنتی اکسیدانی پس از 60 دقیقه افزایش یافت. این به این دلیل بود که هنگام بو دادن مغزها ترکیباتی که فعالیت آنتی اکسیدانی داشتند طی واکنش شیمیایی تشکیل شدند. علاوه بر این همه آنتی اکسیدان ها در اثر بو دادن آسیب نمی‌بینند. در مطالعه مشخص شد که آنتی اکسیدان های لوتئین و زاکسانتین در پسته و فندق تحت تاثیر بو دادن قرار نگرفتند. مطالعات نشان می‌دهد تیامین، کاروتنوئیدها و ویتامین ای هنگام بو دادن از دست می‌روند. با این حال میزان از دست رفتن آنها به نوع مغز و دمای بو دادن بستگی دارد. در واقع پژوهش‌ها نشان دادند بو دادن بادام و گردو نسبت به فندق سبب از دست دادن ویتامین بیشتری می شود و این در حالی بود که تقریباً هیچ ویتامینی در طول فرایند بو دادن پسته از بین نرفت و در کل میزان از دست رفتن ویتامین با افزایش دمای بو دادن افزایش یافت. به نظر می رسد در طی بو دادن سطوح آلفا توکوفرول فعالترین شکل ویتامین ای تحت تاثیر قرار می گیرد، طوری که بو دادن به مدت 25 دقیقه در دمای 140 درجه سانتیگراد سطوح آلفا توکوفرول را در بادام به میزان 20% و در فندق 16% نسبت به انواع خام آنها کاهش داد. در طی بو دادن با حرارت بالا بیشتر آلفا توکوفرول موجود در مغزها از بین می رود، طوری که بعد از بو دادن به مدت 15 دقیقه در دمای 160 تا 170 درجه سانتیگراد سطوح آلفا توکوفرول در بادام به میزان 54% و در فندق 20% نسبت به انواع خام آنها کاهش یافت. در طی بو دادن سطوح تیامین نیز مانند آلفا توکوفرول کاهش یافت و در دماهای بالاتر بیشتر کاهش یافت، اما سطوح ریبوفلاوین تحت تاثیر قرار نگرفت. به طور کلی هر نوع آژیل و هر ماده مغذی بسته به نوع آژیل و شرایط بو دادن واکنش متفاوتی به بو دادن نشان می‌دهند. اگرچه برخی از ویتامین‌ها در هنگام بو دادن از بین می‌روند، اما به خاطر داشته باشید که مغزها منبع اصلی این ویتامین ها نیستند. به جز بادام که دارای مقادیر زیادی ویتامین ای است، برخی از آنتی اکسیدان ها و ویتامین ها در حین بو دادن از دست می روند. میزان از دست رفت آنها به دما و زمان بو دادن بستگی دارد. این میزان همچنین بستگی به نوع مغزها دارد. بو دادن آژیل ها تواند باعث تشکیل مواد شیمیایی مضر شود. طعم غنی، رنگ و عطر بادام های بو داده شده به دلیل ترکیباتی است که در یک واکنش شیمیایی به نام واکنش مایارد ایجاد می شوند. واکنش مایارد واکنشی بین اسید آمینه آسپارژین و شکر طبیعی موجود در آژیل هاست. این واکنش وقتی رخ می‌دهد که آژیل‌ها در معرض حرارت بالای 120 درجه سانتیگراد قرار گیرند و باعث می‌شود مغزهای بو داده شده رنگ قهوه‌ای به خود بگیرند. واکنش مایارد میتونه سبب تشکیل ماده مضر آکریلامید شود. این ماده وقتی که در دوزهای بسیار بالا در حیوانات آزمایشگاهی مصرف گردید سرطانزا بود و احتمالاً برای انسان هم سرطانزا است، اما در این زمینه نیاز به پژوهش‌های بیشتری است. دمای بو دادن نسبت به مدت زمان بو دادن تاثیر بیشتری بر تولید آکریلامید دارد. بادام‌ها به دلیل داشتن مقادیر زیاد آمینو اسید آسپارژین بیشترین حساسیت را به تشکیل آکریلامید دارند. اگر در هنگام بو دادن بادام درجه حرارت به بالای 130 درجه سانتیگراد برسد، آکریلامید شروع به تشکیل می‌کند. به ویژه در دماهای بالاتر از 146 درجه سانتیگراد تشکیل آکریلامید بسیار زیاد می‌شود. در مطالعه‌ای که انجام شد، وقتی که بادام به مدت 25 دقیقه در دمای 139 تا 162 درجه سانتیگراد بو داده شد، سطح آکریلامید به طور قابل توجهی افزایش یافت. در همین دما وقتی پسته بو داده شد، سطح آکریلامید نزدیک به 2 برابر شد و در گردو، فندق و ماکادمیا یا فندق استرالیایی هیچ آکریلامیدی دیده نشد. بنابراین در هنگام بو دادن آژیل‌ها سطوح گوناگونی از آکریلامید در آنها تشکیل می شود. در همین مطالعه مشخص
کردید در بعضی مغزها هنگام بوداده شدن آکریلامید کمتری تولید گردید. توجه به این نکته مهم است که آکریلامید موجود در بادام و سایر غذاها بسیار کمتر از مقداری است که به عنوان مضر در نظر گرفته می شود. با این حال اگر می خواهید در معرض آکریلامید کمتری در بادام باشید، مطمئن بشید که اونا رو در دمای نسبتاً کم، یعنی حدود 130 درجه سانتیگراد بوداده‌اند. آجیل‌های خام ممکنه حاوی باکتری‌های مضر و قارچ‌ها باشند. باکتری‌های مضری مثل سالمونلا و ایکولای ممکن است در آجیل خام وجود داشته باشند. این به این دلیله که گاهی اوقات مغزها هنگام برداشت روی زمین پرت می‌شوند یا به زمین می‌افتند. و اگر خاک یا باکتری آلوده باشد، مغزها به راحتی با باکتری‌ها در تماس خواهند بود. آب آلوده هم در برداشت یا پس از برداشت مغزها و دانه‌ها ممکنه باعث آلودگی باکتریایی شود. در واقع سالمونلا در مغزهای خام از جمله بادام، ماکادمیا، گردو و پسته شناسایی شده است. در مطالعه مشخص گردید تقریباً 1% مغزهای مختلف دارای سالمونلا بودند و بیشترین نرخ آلودگی در مغزهای ماکادمیا و کمترین میزان در فندق تعیین گردید و در گردوی آمریکایی هیچ آلودگی شناسایی نشد. به هر حال میزان سالمونلا شناسایی شده بسیار کم بود و در افراد سالم ایجاد بیماری نمی کرد. اگرچه شیوع بیماری ناشی از آجیل‌های آلوده بسیار نادر و غیر معمول است، اما خطر آن وجود دارد و جدی است. در آمریکا مصرف بادام خام با شیوع سالمونلا و مصرف فندق پوستدار با شیوع ایکولای مرتبط است. امروزه به منظور کاهش شیوع سالمونلا، کلیه بادام‌های موجود در ایالات متحده پاستوریزه می‌شوند. در مطالعه مشخص گردید در حالی که بودادن آجیل‌ها تعداد باکتری‌های روی آنها را کاهش می‌دهد، اما در یک نمونه از پسته بوداده شده سالمونلا شناسایی شد و در مطالعه دیگری هیچ سالمونلا یا ایکولایی در آجیل‌های بوداده شده پیدا نشد. علاوه بر این ممکن است مغزها حاوی کارسینوژن سمی آفلاتوکسین باشند که توسط قارچ‌ها تولید می‌شود و بعضی مواقع مغزها و دانه‌ها را آلوده می‌کند. این سم در هر دو نوع مغز خام و بوداده شده از جمله پسته و گردو شناسایی شده است. آفلاتوکسین در برابر حرارت بسیار مقاوم است و ممکنه در فرایند بودادن زنده بمونه. بهترین راه جلوگیری از آلودگی آفلاتوکسین کنترل رطوبت و دما در زمان خشک کردن و نگهداری آجیل هاست و برخلاف تصور بعضی از مردم بودادن راه جلوگیری از آلودگی آفلاتوکسینی نیست. شما کدام نوع آجیل را بهتر است بخورید؟ جواب کوتاه این است که هر دو. مغزهای خام بسیار سالمند اما ممکنه حاوی باکتری‌های آلوده باشند. با این حال حتی اگر چنین باشد احتمال ایجاد بیماری بسیار کم است. اما مغزهای بوداده ممکن است حاوی آنتی اکسیدان‌ها و ویتامین‌های کمتری باشند. برخی از چربی‌های سالم آنها هم ممکن است آسیب ببینند و آکریلامید البته نه در مقدار مضر تشکیل شود. در نهایت دما و مدت زمان بودادن میتونه تأثیر زیادی داشته باشه. اگر مغزها در دمای پایین تا متوسط یعنی حدود 140 درجه سانتیگراد به مدت حدود 15 دقیقه بوداده شوند، از دست دادن ویتامین به حداقل ممکن میرسد. چربی‌های سالم هم حفظ میشوند و احتمال کمتری برای تشکیل آکریلامید وجود دارد. اگه میخواید مغزهای بوداده بخورید، به خاطر داشته باشید که بعضی از آجیل‌هایی که در فروشگاه‌ها به فروش میرسند ممکن است با نمک بوداده شده باشند و حتی برخی از آنها با روکش شکر پوشانده شده باشند. به جای خریدن مغزهای بوداده شده، اونا رو خام بخرید و خودتون اونا رو بو بدهید. بهتر است این کار را در فر انجام دهید، چرا که با استفاده از فر میتونید دما را بهتر کنترل کنید و مقدار بیشتری از مغزها را به یک بار بو دهید. علاوه بر این، بودادن در دماهای پایین یعنی 120 تا 140 درجه سانتیگراد و حتی در دماهای 140 تا 160 درجه سانتیگراد باعث ایجاد طعم و بافتی مورد پسندتر می شود. اگر می خواهید طعم مغزها را با بودادن اونا در روغن بهبود دهید، به خاطر داشته باشید که برخی از روغنها برای بودادن مناسب نیستند. خودتان آنها را در روغن بود دهید
و روغنی با پایداری حرارتی خوب مثل روغن نارگیل را انتخاب نمایید. خلاصه اینکه آجیل خام و بوداده هر دو سالمند و بهتر است آجیل خام را خودتون در دمای کم تا متوسط در حدود 140 درجه سانتیگراد به مدت 15 دقیقه تفت دهید. در پایان از اینکه تا آخر این برنامه همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو را جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما می شود. شاد، سلامت و پیروز باشید. تا برنامه بعد، بدرود.